سلام به شما عزیزان در ایران، هر کجای ایران که هستید، از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب ایران زمین و هر کجای دیگر این جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید. جمشید چالنگی هستم از واشنگتن. شما عزیزان خواهم بود در ساعت پیش رو. مهمترین خبرهای روز در عرصه داخلی ایران و آنچه که در منطقه و عرصه بین المللی در ارتباط با ایران و مردم ایران می‌گذرد موضوع بررسی و تفسیر امروز خواهد بود در گفتگو با میهمانان برنامه. وزیر اقتصاد جمهوری اسلامی می‌گوید خط فلاکت و نفر خط فلاکت به گفته وزیر اقتصاد جمهوری اسلامی به مرز 50% رسیده است. امروز سه‌شنبه اسناد تازه‌ای درباره ابعاد فساد در جمهوری اسلامی منتشر شد. در همین زمینه برخی از مسئولان کنونی و پیشین جمهوری اسلامی در ارتباط با سعید مرتضوی و نقش او در فساد مالی در جمهوری اسلامی سخن گفتند. آیا دولت حسن روحانی برنامه‌ای برای حل مشکلات اقتصادی دارد؟ آنچه که وزیر اقتصاد دولت او میگوید بازتاب چه واقعیت‌هایی در مورد زندگی روزمره مردم ایران است؟ در عرصه منطقه‌ای حمایت جمهوری اسلامی از سوریه همچنان مورد بحث محافل سیاسی و محافل رسانه‌ای قرار دارد. کنفرانس سران کشورهای عضو شورای همکاری خلیج فارس مهمترین موضوع خود را به بررسی اوضاع سوریه اختصاص داد. بعد در خارج از منطقه در واشنگتن کنگره آمریکا همچنان در تلاش است که تحریم‌های جدیدی را بر اساس بی‌اعتمادی نسبت به برنامه اتمی جمهوری اسلامی علیه ایران وضع کند. این در حالی است که دولت پرزیدنت اوباما می‌کوشد از تصویب این تحریم‌ها به طور قانونی جلوگیری کند، چرا که دولت اوباما امیدوار است در مذاکرات اتمی با ایران به نتیجه‌ای رسیده شد. با من و شما هستند در نیمه این پست برنامه آقای ناصر محمدی روزنامه‌نگار در لندن. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. محمدی عزیز سلام به شما. درود بر شما جناب چالنگی گرامی عزیز و شنوندگان و بینندگان شبکه ایران فردا در هر کجای این بیتی پهناور که هستند، به ویژه هموطنانمون در ایران و این جهان گذرات هم بله این جهان گذرات این دوره سرگردان. آقای محمدی این جمله رو توجه میفهمید، قطعا خوندین این خبر رو. برای بینندگان من میگم که میگه وزیر امور اقتصاد و دارایی با تشریح عوامل سه‌گانه به وجود آورنده شرایط فعلی اقتصاد ایران عنوان کرد: ساختار ناسالم اقتصادی، سیاست‌های نادرست و تحریم‌ها سه ضلع مثلثی هستند که اقتصاد ایرانی را به وضع کنونی کشاندند. ایشون گفته شاخص فلاکت به 50% رسیده، فقر نه، یعنی فلاکت ما میدونیم یه مرحله بالاتر از فقره و نه اون فقر درویشی معروف. اینو وزیر اقتصاد میگه، یعنی اگه قبلا کارشناسان اقتصادی مگه غیر از همین میگفتن و زندان رفتن که ساختار اقتصاد ایران ناسالم، سنگ بنای این عدم سلامت رو هم از همون روزی که بنیانگذار جمهوری اسلامی گفت اقتصاد مال چهارپایان هست شاید گذاشتن، سیاست های نادرست این رو هم خب بسیاری گفتن، تحریم هم که ناشی از همین سیاست های نادرست بوده.
تفسیر شما رو میشنویم آقای محمدی. شما آنچه که وزیر اقتصاد دارایی میگوید در واقع بخشی که مربوط است به تحریم ها باید توجه داشته باشیم جناب چلنگی، که تحریم ها مدت زیادی نیست که شروع شده. یعنی حالا اگر بگیریم اون 4 تا قطعنامه تحریمی شورای امنیت رو در نظر بگیریم که از 6 سال پیش شروع شد، که البته زیاد تأثیری نداشت، ولی تحریم های دو جانبه، یک جانبه که از طرف کشورهای اعمال شد و تحریم اتحادیه اروپا، اینا به طور مستقل و مزاحف انجام شد، اینها هستش که خب اثر گذاشته رو اقتصاد ایران، ولی سهمی که دارد خیلی کمتر از اون دو ضلع دیگری است که وزیر اقتصاد میگوید. واقعیت این هستش که اقتصاد در ایران به طور کلی بدون برنامه و بدون اینکه حسابی در کار باشه انجام شده. یک اقتصاد مافیایی تشکیل شده، چرخه اقتصاد مافیایی، هر گروهی برای خودش یک مافیا رو درست کرده. میبینیم که در صنعت نفت به گونه ایست، در صنعت دادر دارو به گونه دیگر است، در واردات همینطور. بخش اعظم از درآمدی که آقای احمدی نژاد در دوره 8 سالش داشت بالغ بر 740 میلیارد دلار بود، بخش اعظمش بیش از 50 میلیارد دلارش صرف واردات شد و بخش عمدهش از چین. ما هم میدونیم اون کسانی که واسطه هستن، شرکت هایی که این کار رو میکنن، وابستگی یا به سپاه دارن یا به بسیج دارن یا به بیت رهبری دارن. اقتصادی که به طور کلی هم فاسد باشه و هم بدون برنامه باشه، خب غیر از این نمیشود انتظار داشت. حالا الان زمانی پیش آمده استش که خود وزرا و خود مقامات هم دارن یه حقایقی رو فاش میکنن. حالا همون آقای ظریف به گونه ای میگوید که بله آقای ایالات متحده میتواند سیستم دفاعی ما رو یک بار از کار بیاندازد. حالا آقای وزیر اقتصاد هم همینطور میگوید. البته همه اینها نظر به این دارن که آنچه که در دولت گذشته انجام شده است باعث این مشکلات گردیده است. اما یک چیزی را من اگر اجازه بدید اضافه بکنم، شاید زیاد ظاهرش ارتباط نداشته باشه، امروز میدونید روز حقوق بشر هستش و این هم یکی از حقوق بشر هست که بتواند یک زندگی راحت داشته باشه، نه اینکه به خط فقر، از خط فقر هم بگذره و به فلاکت برسه. آیا این حقوق مردم هست در سرزمینی که از بیشترین ذخایر نفت و گاز رو داره این گونه به فقر و فلاکت بیفتن؟ و واقعا معلوم نیست. درست است که این آقای وزیر اقتصاد این رو میگوید، ولی به هر حال آنچه که باعث شده است که مردم به این وضع فلاکت بیفتن، آیا چیزی غیر از عملکرد رهبران و مقامات ارشد جمهوری اسلامی هست یا نه؟ یه روزی رهبر بنیانگذار انقلاب گفت بله اقتصاد مال انسان نیست و حالا میخواست مثلا یه جنبه فلسفی بده، ولی الان دیگر اقتصاد در اختیار یک آقای محمدی، ببینید نکته‌ای که وجود داره در جمهوری اسلامی در این چند سال اخیر، این رو در زمان احمدی نژاد هم وجود داشت، الان هم به همون شکل هست، که این سیاست خواهم گفت میگم تهدید میکنن، هر جناحی علیه جناح دیگه اعلام میکنه که ما اسناد مدارکی داریم نقش شما، و بعد هر از چنگای یکی از این اسناد، یکی از این مدارک، یکی از این اشخاص یک اقدامات علیهش میشه. بعدها حتی وقتی میخوان کسی رو معرفی کنن که میلیارد ها میلیارد تومن که من نمیدونم چقدر میشه اینا رو حیف و میل کرده، تازه با اسم اول اسمش اعلام میشه، آقای میم ف مثلا، آقای دال زال، میلیارد ها تومن از بیت المال برداشته و مثلا رفته کانادا یا هر جای دیگه. حرف من اینه که به روز حقوق بشر هم میرسیم، اتفاقا امروز صحبت ها در این زمینه بسیار هست. حرف من این هست که اینها که حقوق مردم ایران، حقوق اقتصادیشونه، یعنی درآمد نفت رو بر میدارن به این سو آن سو میرن،
آیا همگان داره شریکن؟ یعنی گر خوب شود که ماسک گیرن در شهر هران که هست گیرن، یعنی ناشی از اینه که هیچ کسی جرأت نداره تا آخر افشاگری علیه شخص دیگه ای در نظام جمهوری اسلامی بره. بله اگر منظورتون از همگان همه حکومت کنندگان هست. بله همین. بله. واقعیت این هستش که بله همشون درگیر هستن. برای همین هم هست به قول شما سیاست بگم بگم، یک موردش رو آقای احمدی نژاد آمد در مجلس، خاطرتون هست اون فیلم رو گذاشت در مورد همین آقای سعید مرتضوی و فاضل لاریجانی. میبینیم که حالا چه برنامه هایی برای آقای مرتضوی چیدن، نه اینکه ایشون تفسیر نداشت یعنی گناهکار نباشه و مقصر نباشه، هست اصلا تردیدی نیست، منتها اون فیلم رو گذاشتن اون جناح لاریجانی و اون گروهی که با اون سه برادران هستن. خب به هر حال الان قدرت در دستشون و جالب استش که فاضل لاریجانی که آمد در اون فیلم پیشنهاد اخذ رشوه کرد و گفت که من در مجلس میتوانم خیلی ها رو راضی بکنم، در قوه قضاییه هم خیلی ها رو راضی بکنم، شما کاری نداشته باشید این 3 میلیارد دلار رو بدید و بذارید شرکت فلان بیاد و در واقع سهم‌خواهی بکنه. اینها وقتی که به هم میفتن ریشه سیاسی داره، گروه های سیاسی حاکم هستن. اگر واقعا یکی بخواهد تا آخر خط برود، دیگری هم پرونده از اون یکی داره، اون رو هم میتونه رو کنه. منتها اینا تا جایی این رو ادامه میدن که بتوانند حساب کتاب شخصی خودشون رو تسویه بکنن. الان در مورد مسئله مرتضوی که اشاره فرمودید، ببینید آقای مرتضوی خاطرتون هست که در زمان آقای خاتمی وقتی که خامنه‌ای گفت مطبوعات پایگاه دشمن تبدیل شده، ایشون رئیس دادگاه مطبوعات بود، بیش از 100 روزنامه رو تعطیل کرد و بعد از اون ماجرای کهریزک و کشتارها و قتل‌های دیگه رو زهرا کاظمی. و من این رو میخوام عرض کنم خدمتتون که تا آخر ادامه نخواهند داد، به خاطر اینکه به هر حال قاضی مورد تعیید و مورد حمایت رهبر بوده است و بسیاری کارها رو به دستور رهبر انجام داده. اگر بخوان این قاضی رو محاکمش بکنه یا این که مثلا تحت فشار جدی بگذارن، بعد اون وقت تکلیف اون قاضی هایی که همین الان دارن به دستور رهبر حکم قطع صادر میکنن، اون واقعی هست که پشتشون سوس خواهد شد. بنابراین یک مقدار بازی خواهند کرد. اما جالب هستش که شما اشاره کنید، چه اشاره درستی مانند همیشه، اینکه اسامی اینا رو اعلام نمی کنن. در مورد مجلسی ها نوشتن کد فلان هم قد کد فلان هم 37 نفر اصلا اسم ندارن، فقط با کد مشخص شدن. و آقای سعید مرتضوی هم گفته استش که من این اسامی رو اعلام نخواهم کرد. جدیدن همین روز دوشنبه گذشته جدیدن اعلام کرد که من اسامی رو اعلام نخواهم کرد. و ببینید چه جور مثلا در کشور داره جریان داره که واقعا 37 نفر رشوه گرفتن، بعضی هاشون عضو کمیسیون تحقیق و تفحص در مورد همین صندوق، یعنی کسایی که خودشون باید دارن تحقیق کنن، تفحص کنن، ببینن فساد کجاست، از بین ببرن، مقدمات قانونیشو فراهم کنن برای از بین بردنش. بله مقدمات قانونی برای اجرای فساد هم هست. بله عضو کمیسیون تحقیق و تفحص از همین سازمان تامین اجتماعی بودن، بعضیشون از اون گروه هستن. خب ببینید این دفعه اول نیست که دزدی ها و غارتگری ها رو میشه مانند بابک زنجانی و دیگران، اما هیچ اقدامی به عمل نمیاد. آقای محمدی همونطور که اشاره کردیم، وزیر اقتصاد دولت حجت الاسلام روحانی اشاره کرده که شاخص فلاکت به 50% رسیده. بازم اشاره میکنیم که فلاکت مرحله توسعه یافته و عمیق‌تر فقر است. اینطوری نیست آقای محمدی؟ بنابراین این یک مسئله هستش. بله. یک مسئله دیگه عوامل فساد رو هم ایشون اشاره کردن، حالا تحریم ها رو شما اشاره کردن که نیست. به هر حال آیا نشونه‌ای می‌بینید برای اینکه این عوامل فساد
از میان برداشته بشه، برنامه درست روشنی باشه برای حل مسئله فلاکت به گفته آقای طبیب نیا وزیر اقتصاد حجت الاسلام. برنامه میبینید نشونه از برنامه شما در این 100 روزه مشاهده کردید؟ در این 100 روزه که اساسا در واقع برنامه ای در این زمینه مشاهده نشده است جناب شالنگی. اگر بخواهد جمهوری اسلامی از این وضعیت اقتصادی در آن، دو کار باید انجام بشه. یکی جلوی رانت ها، جلوی این بانده های مافیایی گرفته بشه که عرض کردم یک سر شما به بیت رهبری وصل است، شما فقط یه قلم شخص رهبر 95 میلیارد دلار از ثروت مملکت، آن هم بابت فقط یک سازمان، سازمان مستضعفان در اختیارش. خب حالا باید با این باندهای قدرت و ثروت که یک سرش به بیت رهبری، یک سرش به دولت، یک سرش به وزارت اطلاعات، سر گنده ترش به سپاه و بسیج اینها وصل میشه، باید با اینها مبارزه کنه که بنده تصور نمی کنم آقای حسن روحانی و دولت او و به طور کلیش دولت دیگری هم بخواد بیا سر کار، آنچنان این بافت مافیایی جا افتاده که واقعا احتیاج به یک انقلاب درونی داره. یکی این کار رو باید بکنید، یکی دیگر این که خب حالا تازه باید بیاد برنامه اقتصادی درست عرضه بکنه. خب ما میبینیم برنامه هایی که بود، برنامه چهارم، پنجم، سند چشمانداز 20 ساله، هیچ کدومش انجام نشده و اگر بخواهند کاری بکنن خب احتیاج به یک برنامه های حساب شده و پخته اقتصادی است که میدانیم در زمان همین آقای احمدی نژاد وقتی که اقتصاددانان اعتراض میکردن فرض کن در زمینه هدفمندی یارانه ها، اقتصاددان ها رو در فشار گذاشتن در حالی که خب داشتن حرف درست میزدن، همین حرف و همین نتیجهی که امروز آقای وزیر اقتصاد میگوید که 50% به زیر به حد فلاکت رسیدن که یه پله بالاتر از فرد هست، خب میخواستن جلوی همینا گرفته بشه، اما گرفتنشون بعضی هاشون رو حتی زندان کردن. بنابراین اگر بخواهن این کارو بکنن، این دو کار رو باید انجام بدن. بنده نمیبینم که آقای روحانی بتواند، خب همه اینها هم برمیگرده به اینکه رهبر با این داستان موافق باشه، رهبر بخواهد حمایت بکند، که اگر بخواد حمایت بکنه اون موقع خودش حمایت گروه های مافیایی و گروه های قدرت از جمله سپاه و غیره رو از دست خواهد داشت. آقای محمدی عزیز، همونطور که اشاره کردین امروز روز جهانی حقوق بشر هست، ولی همچنان در زندان های ایران، در زندان های ولایت فقیه، جوانان بسیاری از مردم، نازنینان، دلبندان مردم ایران در زندان هستند، زیر شکنجه بودند، هستند و همچنان امیدی به آزادی اونها نیست. چند تنی، بیش از 10 تن نیز محکوم به اعدام هستند به اتهامات سیاسی و میبینیم تعداد روحانیون غیر دولتی که زندان هستند از انگشتان یک دست کمتر. یکی از روحانیون زندانی آقای کاظمینی بروجردیس نامه‌ای به بیرون زندان فرستادن، به دست بندم رسیده، سپاسگزار هستیم، محبت کردن نسبت به روزنامه‌نگارانی که افشا میکنن یا خبر رسانی میکنن، در واقع نه افشا، در مورد ظلم و ستمی که بر مردم در زندان‌های ایران. ایشون اشاره کردن که چند روز پیش هم رفتن سراغشون و مورد شکنجه قرار دادن و پرسیدن، محاکمه کردن در سلول که چرا از درون سلولت حقایق جاری را افشا میکنی و ماهی درباره حکومت صحبت میکنی و این حکومت رو ارتجایی و قارت کرد مینام. این یک رو هست. پرسش من این هستش، ببینید در مورد همین فساد که شما، در مورد نقض حقوق بشر در ایران و در مورد آنچه که در خیابان‌ها دیده میشه، یعنی ظلم و ستمی که به مردم میشه،
حتی در همین مورد که رئیس پلیس امنیت اخلاقی جمهوری اسلامی تأیید میکنه دختران ایرانی به جمهوری آذربایجان و ازبکستان قاچاق میشن و اون یکی رئیس قسمت دیگه پلیس جمهوری اسلامی هم تأیید میکنه به کشورهای عرب خلیج فارس. روحانیت کجاست؟ روحانیت غیر دولتی کجاست؟ آقای پیش از انقلاب اگر یکی از این اقدامات در سطح خیلی کمتری میشد سر و صدا میکرد. الان چرا این همه زور؟ واقعا جناب کلنگی قصه حقوق بشر در جمهوری اسلامی در 35 سال 34 سال اخیر واقعا قصه دردناک و پررنجی است. اجازه بدید اشاره بکنم که 35-6 سال پیش دنیا که امروز چشمش رو به حقوق بشر روی ایران اصلا بسته، اصلا مثل که نمیبینه، دنیا مثل این که اون موقع هیچ دردی نداشت، هیچ مشکلی نداشت جز حقوق بشر ایران، که تازه اون موقع حقوق بشر نه نسبت به حالا بلکه نسبت به همون موقع نسبت به کشورهای منطقه و حتی برخی از کشورهای پیشرفته حقوق بشر پیشرفته بود. نمیگویم کامل ادا میشد ولی در بسیاری موارد اجرا میشد و اما دنیا درد حقوق بشر ایران گرفته. 35 سال است دارن میکشن، میزنن، میبندن، شکنجه میکنن، حداقلش تعزیر با شلاق و غیره است. دنیا چشمشو بسته. امروز میرن در ژنو صحبت میکنن، بحثی از حقوق بشر به میان نمیاد. امروز روز حقوق بشر، روز سه‌شنبه. شما حالا غیر از اشخاص با شخصیت و برجسته مانند آقای کاظمی بروجردی که واقعا الان بیشتر از 5-6 ساله داره رنج میکشه، آن هم به خاطر اظهار عقیده، فقط این که آقا دین از حکومت جدا بود. ببینید چه وضعی به وجود آوردن که در زمان روحانی که این همه ادعای حقوق بشر دارد و جالب است آقای چلنگی ایشون تازه میخواهن حق آیین نامه و دستورالعمل حقوق شهروندی رو بنویسن. اصل داستان کجاست؟ اصلش این استش که آقا اینها حقوق بشر جهانی را قبول ندارن. اگر اینها میخواستن حقوق بشر رو رعایت کنن اصلا دوام نمی آوردن، فقط و فقط با سرکوبه که میتونن دوام بیارن. شما نگاه بکنید یک حقوق بشر مخصوص خودشون درست کردن، اتفاقا مجمع تشخیص مصلحت نظام هم این رو تصویب کرده، حقوق بشر بین المللی رو گذاشته در مقابل حقوق بشر اسلامی که آقایون میگن حقوق بشر به تعبیر شیعی ولایت فقیهی. اصلا قبول ندارن اون سند اعلامیه جهانی حقوق بشر یک سند یونیورسال، یک سند بین المللی است. اما اینا میگن نه، ما حقوق بشر خودمون رو داریم، ما حقوق بشر مذهبیمون رو داریم، حقوق بشر ولایت فقیهی رو داریم. کسی اگر باور به ولایت نداشته باشه، اخیراً آقای احمد خاتمی دوباره تکرار کرد که اساساً اگر قرآن رو هم قبول داشته باشه باز فایده نداره، باید ولایت فقیه رو قبول داشته باشه. یک چنین حقوق بشری برای خودشون درست کردن که اصلا خودشون یعنی از کسی ولایت فقیه رو قبول نداره اصلا بشر نیست منظور، یعنی چیزی میگه اساساً ببینید از نظر این قانون واقعا به عبارتی که شما به کار ببرید اساسا گویا که بشر نمیدانند اینها رو. حالا ما خودمون که میبینیم مسلمان به یک گونه، یعنی فقط این نیست که یهودی و مسیحی و بهایی و بیدین و اینا تحت فشار باشن، از مسلمانان هم سنی ها تحت فشار هستن، تازه از شیعیان هم بخش بزرگیشون تحت فشار هستن، مگر کسانی که ولایت فقیه را قبول دارن و سرسپرده هستن، و الا بسیاری از اینهایی هم که در زندان هم، بسیاری هم که کشته شده هم، اینها ولایت فقیه را هم قبول داشتن. بحث سر این استش که از ولایت از حقوق خب این روحانیت آقای محمدی چرا ساکت است؟ روحانیت غیر دولتی نمیشه گفتی همه روحانیون در دولت هستن، الان به نزدیک 1 میلیون رسیده
اگه اغراق نباشه دیگه بالای 500 هزار نفر امام به سر در ایران هست، یعنی روحانی شیعه هست، ملای شیعه هست. بله آمار چرا در میون اینها به طور مختصر بفرمایید، چرا سکوت؟ آمار 500 هزار نفری که اشاره میکنید این مال 5 سال پیشه که گفتن 500 هزار تا آخوند هست در ایران، به ازای هر 140 نفر یه نفر، حالا بیشتر هم شده باشه. اغلبشون وابستگان حکومت هم تک و توک هستن، کسانی که واقعا وابسته به حکومت نیستن، جداگانه دارن زندگی میکنن، اونها هم سر در گریبانن. بخشی از اونها خب باز هم به گرایش های مذهبی عقیده دارن، ولی بخش بزرگی از اونها هم سر در گریبان گوشه نشستند و صدایی در نمیارن، چون واقعا میترسن. اونها هم میترسن. آقای کاظمینی بروجردی سرنوشت جلو چشمشونه، حرف بزنی میگیرن میندازن زندان. ایشون رو وقتی که دستگیر کردن با توپ و تانک اومدن دستگیر کردن، الان هم که بیماری قلبی دارن و مریض هستن بهشون رسیدگی نمی کنن. به هر حال اون اندک روحانیونی هم که موندن به هر حال به انسان و انسانیت معتقدن، اونها رو با کلمه ببخشید اینجوری میگم خفه کردن، صداشون رو خفه کردن. خب عرصه بین المللی چی؟ آیا برنامه اتمی مسئله نقض حقوق بشر در ایران رو تحت شعاع قرار داده؟ از همین واشنگتن تا لندن شما، بله، و فرانسه و آلمان و ایتالیا، کشورهای عضو اتحادیه اروپا، چرا سکوت؟ غیر از کانادا ما زیاد نمیبینیم که تأکید آشکار روشنی بر نقض حقوق بشر، محکوم کردن وضعیت حکومت در این زمینه، تأکیدی ما نمیبینیم. ببینید جناب شلنگی، البته دولت کانادا همونجوری که اشاره کردید تنها دولتی است که در این زمینه اصرار میکنه، البته کاری هم که انجام نمیتونه بده طبیعیست. اما دولت‌های دیگر از گردم خدمتون 36 سال پیش اساسا مثل که مشکلی نداشتن جز حقوق بشر ایران، اما الان کار اینها هم از مسئله حقوق بشر به عنوان ابزار استفاده میکنن، زمانی که لازم باشه به اون میپردازن، ولی الان دلیلی نمیبینند که به واسطه اینکه مردم ایران حقوق بشرشون نقض میشه کاری بکنن. مگر در مورد خب آقای محمدی، من اینچنین شما اینو میفرمایید، خود جمهوری اسلامی هم اینو گفته، نه اینکه بگم شما همچنین، بسیار این اعتقاد دارن که کشورهای غربی هم از به عنوان ابزار استفاده میکنن. اما یه وره دیگه این موضوع هم ممکنه باشه. آیا از بس گفتن و نتیجه گرفته نشده دیگه سکوت کردن یا کم میگه؟ نه آخه گفتنی که داریم میگیم، ملاحظه بکنید که جمهوری اسلامی طی سالهای طولانی پشت سر هم در شورای حقوق بشر، کمیته حقوق بشر سازمان ملل متحد محکوم شده است. آخه این باید یه معنای، درسته ضمانت اجرایی نداره ولی یه معنایی داشته باشه. آیا یک آدم عاقل میرود با یک لاتولوتی که مثلا بچهشو میزنه، زنشو کتک میزنه، دزدی میکنه، حق این و اونو ضایع میکنه، میره باش رفیق بشه؟ اما اون موقعی که لازم داشتن هیچ بهانه دیگری نبود، نه مسئله هسته‌ای و غیره و ذالک بود، علم کرده. بحث این نیست که پشتیبانی همینجوری حرفی بکنن. مگر ما یادمون رفته که 36 سال پیش چه می کردن؟ تمام دنیا به غلیان آمده بود. ببینید بله قبول، ولی یه نکته هست من اینجا توضیح بدم برای بینندگان. آقای محمدی شما همونطور که اشاره میکنیم موضوع اصلی در سیاست خارجی مثلا جیمی کارتر شده بود نقض حقوق بشر در ایران اشاره. سیاست دنیا کشور، اما یک نکته است. روزنامه های مختلف هم مرتب در این زمینه می نوشتن. حتی اگر یک نفر به دلیل بمب‌گذاری در مثلا جنوب ایران دستگیر می شد، به زندان می رفت و حتی شکنجه احتمالا می شد، این رو در مثلا بندرعباس خبر پیدا می کردن، در واشنگتن پست، نیویورک تایمز می نوشت. درست؟ یک نکته رو من فقط می خواهم بگم، چون من از نزدیک شاهد بودم، شما
آیا علتش حساسیت یا مسئولیت پذیری خود اون نظام نبود؟ برعکس این یکی، ببینید نشریه این جنس در آمریکا سالهاست منتشر میشه، تعداد خوانندگانش هم بسیار بسیار محدود، اصلا در خود آمریکا خیلی ها نمیشناسنش زیاد، به اسم Christian Science Monitor یا در لندن مثلا Daily Mirror یا نشریاتی در این حد که زیاد آنچنان وسیع اینا نیستن. اینا اگه یه گوشش یه چیزی راجع به نقض حقوق بشر در ایران نوشته میشد، دستگاه حکومت حتی شخص خود پادشاه حساسیت نشون میده میخواد توضیح بده که واقعیت این نیست و واقعیت همون نبود که می نوشتن واقعا، یعنی خب به بسیار جلیات از جمله که می گفتن در ایران 100,000 زندانی سیاسی هست که نبود، بعدها معلوم شد. خب این حساسیت های خودش تشویق نمی کرد. اون نویسنده Christian Science Monitor مثلا خب می نوید واکنش به این بزرگی پیدا کرده، بنابراین دوباره بازم بیشتر و بازم بیشتر، در حالی که بنیانگذار این نظام اومد از روز اول گفت آقا حقوق بشر مال ما نیست، یه طرح صهیونیستی است، یه طرح امپریالیستی است، استکبار و از این حرف. خب اون موقع نظام گذشته آیا حق داشت از خودش دفاع بکنه یا نه؟ بعضی ها همین رو میگن که زیادی حساسیت به خرج دادن، بله ممکنه، اما یک نظامی که یک کاری رو نکرده خب جرمی رو مرتکب نشده چه اشکال؟ من میدونم، من اینو به عنوان یک کار مثبت ارزیابی میکنم، من میگم که همین که این نظام اساسا از روز اول این اعلامیه جهانی حقوق بشر رو مونده بود آقای خمینی پاره کنه، آیت الله خمینی جلو دور بندازه دور، اصلا قبول نداره، فقط مال ما نیست، اصلا کاری هم نداره، هرچی هم میخوایم بنویسیم بنویسیم، اهمیتی هم نداره. همین آقای ظریف در سازمان ملل متحد نماینده بود، یک بار اصلا توضیح داد راجع به زندانیان سیاسی در ایران، این هم نوشتن نیویورک تایمز، واشنگتن پست، بقیه جا. ببینید ساده و راحت آقای روحانی وقتی میخواد بلند شه بره نیویورک، 10-15 نفر رو آزاد میکنن به صورت مرخصی و چند روز بیان بیرون و فلان، این رو دنیا بهش توجه میکنه، اون رسانه ها و مطبوعات و اینا هم که اشاره میفرمایید شما، اونا هم دنبال سیاست های دولت هاشون میرن، نه این که بگم وابسته به دولت هستن، نه، وقتی دولتشون یه حرکتی میکنه اونا هم منعکس میکنه. اون موقع هم نظام گذشته خب میخواست از خودش دفاع کنه واسه این که بگوید که من دارم حقوق بشر رو رعایت می‌کنم، اما این نظام به طور کلی میگوید اعلامیه جهانی حقوق بشر اعلامیه حقوق غربی است، در حالی که اینجوری نیست. اعلامیه جهانی حقوق بشر حاصل تفکر و تجربه و اندیشه متفکران و تجربه تاریخی بشر در جنگ‌های مختلف، در مراحل مختلف، در حالات مختلف، به اضافه اندیشمندان، همه اینا، حتی تدریس انبیا، آموزه های انبیا، همه اینها جمع شده با هم شده یک بیانیه‌ای که آقا انسان چه حقوقی دارد. خب جامعه جهانی میگوید آقا ما که میخواییم با هم زندگی کنیم بر اساس این اعلامیه باید زندگی کنیم، منتها یه موقع نادیده میگیره، مانند سوریه که همی الان ناظرش هستیم که وقتی میاد بالای 100,000 نفر رو میکشه، تازه 1400 نفر رو که با بوم نشینی هایی میکشه بهانه میکنه، تازه پاسخی هم درست به درمون نمیده. و در جای دیگه هم میبینید به ویژه در ایران آقای روحانی آمدن در همون 100 روزی که داشتن گزارش رو میدادن، آنچه که گزارش هایی که از داخل منتشر شده بیش از 150 نفر اعدام شدن، حتی برای مواد مخدر باشه، خود اون هم جای سوال داره. اساسا مسئله این است که جناب شرنگی حقوق بشر رو قبول ندارن، یکی که دلشون مخواد تفسیر میکنن و اصلا ابزار شده واسه سرکوب. اگر این حقوق بشر رو رعایت میکردن که اصلا الان وجود نداشتن، دوام نمی آوردن. وجودیت این حکومت وابسته به سرکوب است و ترور و کشتن و ایجاد بشر. سپاسگزار هستم آقای ناصر محمدی عزیز، با سپاس بسیار از شما.
ادامه خواهیم داد. پی میگیریم تفسیر خبر رو از شبکه تلویزیونی ایران فردا. در عرصه منطقه‌ای جمهوری اسلامی به دنبال چیست؟ سفرهای آقای ظریف، محمد جواد ظریف وزیر خارجه حجت الاسلام روحانی به منطقه با چه هدفهایی صورت گرفته؟ آقای علی لاریجانی، یکی از برادران لاریجانی، نیز به عمان رفته بود، در پی چه بود؟ رئیس مجلس شورای اسلامی در پی چه هدفی به عمان رفته بود، در حالی که گفته می شود عمان نقش میانجی و ترتیب دهنده مذاکرات محرمانه میان آمریکا و جمهوری اسلامی را در سالهای اخیر داشته است؟ تا لحظات دیگر با شما باشیم. میگیریم تفسیر خبر رو از شبکه تلویزیونی ایران فردا. در پی دیدار مسئولان جمهوری اسلامی از چند کشور عرب منطقه، اخبار دیگری نیز در منطقه هست. برخی از مقامات دولتی آمریکا نیز به منطقه رفتند، از جمله وزیر دفاع آمریکا چاک هگل که به دیدار رهبران عربستان رفتند. پیش از او سناتور مکه نیز در منطقه بوده است. و آن سوتر در کویت امروز رهبران شش کشور عضو شورای همکاری خلیج فارس نشسته مشترکی داشتند که همچنان در این ساعت نیز حاشیه های این نشست ادامه دارد. در نیمه دوم برنامه با من و شما هستند آقای محمد رضا حیدری، دیپلمات پیشین ایران و عضو کمپین سفارت سبز که در نروژ هستند. سلام به شما آقای حیدری عزیز در اسلو که قطعا بسیار سرد. منم خدمت شما و میهمان برنامه‌تون و همچنین بینندگان برنامه‌تون سلام دارم. ما به دلایل فنی آقای حیدری فقط شما رو در این نیمه داریم، میهمان دیگه برنامه آقای محمدی بودن که در نیمه اول برنامه در حال سلام شما را حتما من و همکارانمون در استودیوی لندن به ایشون خواهیم رسوند. آقای حیدری عزیز، ببینید پیش از اینکه به امروز منطقه برسیم، مسئولان جمهوری اسلامی آقای محمد جواد ظریف به دیدار برخی از رهبران و مسئولان کشورهای عرب جنوب خلیج فارس رفتند. بعد از اون هم آقای علی لاریجانی، یکی از لاریجانی های گردانندگان خیلی از دستگاه حکومتی ایران، ایشون هم به عمان رفت. عمان هم میدونید که میگن ترتیب دهنده مذاکرات پنهانی آمریکا و ایران بوده. جمهوری اسلامی در دولت آقای روحانی به دنبال چی هست در منطقه؟ چه سیاستی رو دنبال میکنه؟ خدمتتون عرض کنم که جمهوری اسلامی پس از وقایع انتخاباتی که آقای روحانی به قدرت رسید، همونجوری که آقای روحانی قول داده، به دنبال سیاست تنش‌زدایی با همسایگانشه و از این رو به دنبال اینه که بتونه با اونها یک رابطه مناسب و معقولی رو برقرار کنه. اما این توافق اخیر در ژنو به نوعی باعث شده که کشورهای عربی رو به این وحشت بندازه که شاید غربی‌ها و به خصوص آمریکا تمایل دارن که با ایران یک رابطه بهتری داشته باشن و این مسئله میتونه در دراز مدت منجر به این بشه که مثل کره شمالی که تونست از طریق همین مذاکرات و همین ترفندها به سلاح اتمی دست پیدا کنه، جمهوری اسلامی هم با خرید زمان به این مهم برسه و اونها وحشت دارن از این قضیه که یک ایران اتمی و با توجه به پیشینه شیعه بودن میتونه برای تمام منطقه دردسرساز باشه، به خصوص برای عربستان و کشورهای عربی که مشکل عدیده‌ای دارن با شیعیانی که در این کشورها زندگی میکنن. خب ببینید، یعنی شما میگید که نگرانی اونها از نزدیک شدن دیپلماتیک جمهوری اسلامی و آمریکا نیست، بلکه در واقع از این هستش که این سیر نزدیکی باعث این بشه که وقت بیشتری جمهوری اسلامی داشته باشه برای تولید سلاح اتمی و اینه که نگرانشون کرده.
درسته؟ در هر صورت یک بخش قضیه اینه که جمهوری اسلامی به سلاح اتمی مجهز بشه و از یک بخش قضیهش هم اینه که چون جمهوری اسلامی به طور متناوب داره از شیعیان عربستان، بحرین، یمن و حتی عراق و سوریه به نوعی داره کمک میکنه و در لبنان همین چالش رو داره، این کشورهای عربی میترسن که به نوعی جمهوری اسلامی به یک قدرت منطقه‌ای ماوراء تصور اونها برسه که میتونه برای اونها معادلات منطقه رو به هم بزنه. لذا نزدیک شدن ایران به آمریکا مورد نظر اونها نیست و میبینیم که نارضایتی خودشون رو در ملاقات‌های متعددی که با مقامات آمریکایی داشتن ابراز کردن و حتی از این توافق هم اونها به نوعی دلسرد هستن، مثل اسرائیل که به صورت علنی اعلام کرده، حالا عربستان به صراحت عنوان نکرده، اما رفتارش و نحوه برخوردش نشون دهنده اینه که از کاری که آمریکا داره انجام میده و با جمهوری اسلامی داره تعامل میکنه اینها نگران هست. گفتید جمهوری اسلامی کمک میکنه به شیعیان عربستان و جاهای دیگه، این کمک در چه مسیری هست؟ به موقعی از کمک هست، کمک لباس هست، خزینه زندگیشون هست، خورد و خوراک هست، اما این کمک یه جور حمایت سیاسی هست برای اونچه که کشورهای عرب میگن دخالت در امور داخلی کشورشون در جهت اختشاش، در جهت براندازی نظام های اونجا، در جهت این کمک چه مسیر و چه محتوایی داره؟ این کمک ها بیشتر کمک های هم بعد معنوی و سیاسی شو اگه در نظر بگیریم هم بعد لوجستیک داره، یعنی جمهوری اسلامی با اقداماتی که انجام داده که برخی از اونها هم فاش شده، مثلا همین بیمارستان هایی که تحت عنوان هلال احمر ایجاد کرده و نقل و انتقالاتی که انجام داده و مشخص شده که در برخی از این بیمارستان ها سلاح هایی به دست اومده که نیروهای امنیتی اون کشورها ضبط کردن و به خصوص در واقع عربستان سعودی از این قضیه وحشت داره که ارتباطات بیش از اندازه با حوثی های یمن میتونه برای اونها دردسر داشته باشه، با توجه به اینکه برخی از شیعیان هم در داخل عربستان از نحوه زندگیشون و مشکلاتی که با حکومت دارن نگران هستن. عربستان سعودی از این قضیه در واقع بارها اعلام نگرانی کرده، به خصوص کمک ایران به شیعیان بحرین این مسئله رو میبینیم که عملا باعث شده که اون منطقه نتونه آرامش داشته باشه و حتی مقامات بحرینی مکرر این موضوع رو اطلاع دادن و کشورهای عربی که در واقع این قضایا رو دارن رصد میکنن از به وجود اومدن یک قدرت شیعه که دارای سلاح‌های در واقع هسته‌ای هم میتونه باشه و این قضیه میتونه برایشون گرون تموم بشه، از همین الان مبادرت کردن به مخالفت به این قضایایی که داره در منطقه پیش میاد. آقای حیدری عزیز، مسئله حمایت جمهوری اسلامی از حکومت بشار اسد و کشتاری که در سوریه انجام میشه با حمایت جمهوری اسلامی که میدونیم هم تسلیحات فرستاده و هم افراد سپاه قدس و کسان دیگه اطلاعاتی، آیا این دخیل نیست در نگرانی کشورهای عرب به خصوص عربستان و سعودی که از مخالفان بشار اسد حمایت میکنه؟ از یک طرف میبینیم در سوریه چون این نقشی داره، از یک طرف جمهوری اسلامی در عراق که حتی حکومت نوری المالکی هم که هفته گذشته به ایران رفته بود خب گفته میشه کارگزار جمهوری اسلامی، از یک طرف در قضیه لبنان و حمایت اسرائیل، از طرف دیگه هم در قضیه فلسطینی ها که البته الان کمتر شده به دلیل رویگردوندن تخریبی حماس از تهران، همه اینا هایی باعث به اضافه همونطور که اشاره کردن تلاش برای اتمی شدن دست یافتن به سلاح هسته‌ای. خب دقیقاً مطلبی که شما مطرح کردین همینه، یعنی این کشورهای عربی که حالا عربستان سعودی به عنوان میتونه لیدرشون مطرح باشه به نوعی از این قضیه در وحشت هستن، چون پرونده جمهوری اسلامی رو در دخالتش در این کشورها رو دارن میبینن، مثلا در خود سوریه، در لبنان، در عراق، در همین کشورهایی که شما نام بردین جمهوری اسلامی عملا داره از نیروهای شیعه‌ای که اونجا هستن حمایت میکنه و اونها رو تجهیز میکنه و در مقابل نیروهایی که به نوعی میتونن با کشورهای عربی در تماس باشن اونها رو مقابل هم قرار داره و یک رقابتی بین شیعه و سنی و این مسائل فرقه‌ای رو به وجود آوردن که حالا
عربستان سعودی و این کشورهای در واقع شورای همکاری خلیج وحشت دارن از اینکه با توجه به اینکه الان جمهوری اسلامی به خصوص تو قضیه سوریه هم به نوعی تونسته دست بالا رو داشته باشه و مخالفین نتونن پیروزی‌های چشمگیری اخیرا به دست بیارن و الان هم جمهوری اسلامی در این توافقات اخیر با کشورهای غربی موفق شده زمان لازم رو تهیه کنه و میتونه به اون سمت و سوی بره که شاید جمهوری اسلامی در نهایت به اون خواست خودش که داشتن تکنولوژی هسته‌ای هست برسه. این برای کشورهای عربی غیر قابل پذیرشه و به خاطر همین هم هستش که به طور مکرر نارضایتی خودشون رو با ارسال سفرا یا نمایندگانی به خود واشنگتن یا به سفرهای وزیر خارجه وزیر دفاع آمریکا به منطقه ابراز کردن و خواستن که آمریکا تجدید نظر کنه در این نحوه برخوردی که با ایران داره. خب اشاره شما به شورای همکاری، این عنوان رسمی خود اونا از آقای حیدری هم اگه اشاره کردن که اونا به هویت ایرانی بودن و هویت تاریخی خلیج فارس رو نادیده میگیرن، از پسفند فارس استفاده میکنن، این عنوان خود این شورا هست، شورای همکاری خلیج میذارن و خلیج فارس نمیذارن متاسفانه. خب این هویت تاریخی غیر قابل انکاره، هر اسم دیگه میخوان بذارن، اسم تاریخیش، اسم که هویتش روشن میشه برای بقیه جاهای جهان، خلیج فارس هست بدون تردید. دقیقا همینجوری که شما فرمودین. من اتفاقا اینو که میتونم اضافه کنم به ادامه صحبتم، این قضیه باعث شده که دخالت‌های جمهوری اسلامی در این کشورها منجر شده که عربستان هم به نوعی بخواد الان از برخی از گروه‌های تجزیه طلب در داخل ایران حمایت کنه که میتونه تنش رو بین ایران و عربستان افزایش بده. یعنی ضرب المثل قدیمی است که میگه وقتی کسی در خونه شیشه‌ای زندگی میکنه به خونه مردم سنگ نمی‌ندازه. ایرانی که مرزهاش بیشتر اهل تسنن هستن، اقوام دیگه ای هستن که برخیشون مورد فامیل دارن در آن سوی مرزها، مثل بلوچستان، مثل کردستان ایران، مثل مناطق جنوبی ایران و به هر حال، اما دلوستگیشون، دلشون همواره در ایران بوده، چرا که ایرانی هستن. ولی خب امکان این که برانگیخته بشن و از این ورم خدماتی بهشون ارائه داده نمیشه آقای حیدری نیست، مثلا در بلوچستان یا کردستان یا مناطق جنوبی ایران. یک نکته وجود داره آقای حیدری عزیز. ببینید این مذاکرات ایران و آمریکا، آیا چند اندازه شما میبینید جدا از پنج به اضافه یک این اعتماد سازی به نتیجه رسیده؟ هر دو طرف اینو گفتن، یعنی الان واشنگتن اعتماد کرده کم و بیش، فرض کنید تهران هم همینطور، به چه سمتی داره میریم؟ مذاکرات پنهانی که در عمان بوده و در جاهای دیگه، به نوعی جمهوری اسلامی از طریق عواملی که داره و بی هایی که داره عمدتا این گونه داره به غرب القا میکنه که گروهی که الان دارن کار میکنن و مذاکره کنندگان هستن و آقای روحانی به عنوان رئیس جمهور و آقای ظریف به عنوان وزیر خارجه متصدی امور هستن، اینها دارن القا میکنن که تحت فشار تندروهای داخل هستن، تندروهایی که با بیت رهبری در تماس هستن و اگر آمریکا به نوعی به اینها اعتماد نکنه و بخواد این در واقع قضايا به سمت سوی بره که در آمریکا هم تندروها بتونن تحریم های جدیدی رو علیه ایران تصدیق کنن، میتونه این توافق عملا خیلی شکننده است و از بین بره. و ما میبینیم که الان در داخل کشور تیم آقای حسین شریعت مداری و اطرافیانش به شدت این مذاکرات رو در واقع دارن نقد میکنن و حتی آقای ظریف رو به نوعی نمایندگان داخل مجلس خواستن استیضاحش کنن و حتی تحت فشارش گذاشتن که بتونه ایشونو در واقع هر شوری که هست از این پست کنار بذارن. این نکاتیه که در داخل ایران عملا تندروها دارن فشار میارن تا این مذاکرات به جایی نرسه. در آمریکا هم عملا به جایی نرسه تندروها، یا بازی است اینطور که برخی میگن؟
این من فکر نمی کنم که بازی باشه. بالاخره آقای خامنه ای یه گروهی رو با خودش همراه کرده بود و این گروه تا اینجا رسیدن و باعث دوام در واقع تشکیلات آقای خامنه ای شدن و الان 180 درجه اگر بخوام بچرخن و همه چیز رو از دست بدن و غنی سازی دیگه در وجود نداشته باشه و اونها بخوان تمام این تاسیسات رو در اختیار بازرسان سازمان ملل و انرژی اتمی قرار بدن و اونها بتونن راحت کنترل کنن و ایران رو به همون مرزی برسونن که آقای اوباما صحبت کرده که اجازه ندن که اونها در واقع ادامه بدن این فعالیت های مشکوکشون رو، عملا فکر نمی کنم که اون گروه تندرو شوخی داشته باشن حتی با خود آقای خامنه ای، چون این یک پروژه‌ایه که نیروهای تندرو و به خصوص سپاه قدس و سپاه انقلاب اسلامی روش سرمایه گذاری کرده و به دنبال اینه که به یک نتیجه ای برسوندش. سرمایه گذاری شخصی هست یا سیاسی هست یا در جهت مساله ایران هست؟ چی هست؟ منافع و مساله تندروها در چی هست که این مذاکرات یا هرچی که هست به نتیجه نرسید؟ اینها به دنبال این هستن که در واقع از داخل این مذاکرات بتونن زمان لازم رو بخرن، یعنی اون نکاتی که مد نظرشون می بوده، شاید یه بخشی از این تندروها به اینکه تونستن الان اون زمان رو تهیه کنه آقای ظریف و آقای روحانی موافق هستن، اما از این که بخوان به این صورت که غرب بخواد برای ادامه این مذاکرات جلسات رو تنظیم کنه و این گونه که اونها میخوان همه جا رو بازدید کنن و بازدیدهای سرزده انجام بدن، برای اونها خوشایند نیست و از همین الان شروع کردن به بیان این مطالب، چون میتونه برای اونها گرفتاری‌هایی رو به وجود بیاره و نکات پنهانی این پروژه هسته‌ای ایران به نوعی فاش بشه و از طرفی اونها میخوان که این قضیه رو هم ادامه بدن. به خاطر همینه که میبینیم که عملا با تیم آقای ظریف و آقای روحانی همراه نیستن و به شدت اونها رو تحت فشار قرار دادن تا بلکه بتونن این توافق رو یا در میانه راه یا در ابتدای راه به نوعی از هم بشکنن. منظور این هستش. خب مسئله ببینید، تا الان گفته میشه حداقل 170 میلیارد دلار خرج برنامه اتمی ایران شده. این تندروها آیا خواستار بمب اتمی هستن؟ آیا خواستار این هستن ایران رو به قول شما قدرت منطقه‌ای کنن یا نه این وسط این داست شرایط موجود خلاصه از نظر اقتصادی به نفعشون؟ از نظر اقتصادی هرچی این پروژه طول ادامه پیدا کنه به نفع منافع ملی ایران نیست، کما اینکه الان در طول این مدت هم مشاهده میکنه که میلیاردها دلار سرمایه ملی ملت از بین رفته. اما آنچه مهمه برای این نیروها اینه که بتونن مقاصد خودشون رو، که مقاصدیه که برگرفته از اینه که جمهوری اسلامی بتونه اون شعار ایدئولوژیکی خودش رو که صدور انقلابه و الان میبینه که فضا مناسب شده در عراق به نوعی یک حکومت شیعه مستقر شده، به نوعی در لبنان و همچنین سوریه و مشکلاتی که الان کشورهای دیگه دارن با همین مسائل در یمن و عربستان، اینه که داشتن یک همچین قدرتی میتونه اونها رو در واقع بیشتر تو صحنه مطرح کنه و نیروهایی رو که به اونها ارتباط دارن رو دلگرمتر کنه برای همکاری با سپاه قدس و نیروهای تندروی داخل کشور. اینه که اگر قرار باشه تسلیم غرب بشن و تمام این موارد و این پروژه رو تسلیم کنن، عملا دیگه اون نیروهایی هم که با اینها در این کشورها دارن همکاری میکنن تمایلی به ادامه همکاری با این حکومت نخواهند داشت. سپاسگزار هستیم آقای محمدرضا حیدری عزیز، با سپاس بسیار از شما. ممنونم آچلک. ادامه خواهیم داد. پی خواهیم گرفت تفسیر خبر را از شبکه تلویزیونی ایرانی فردا. دولت کانادا چه نگاهی به حکومت ایران دارد؟ تا لحظاتی دیگر با شما خواهیم داد. در کانادا در ارتباط با ایران چه می گذرد؟ دولت کانادا تنها دولتی است در میان کشورهای غربی که گفته می شود موضعی روشن و بسیار ساده و روشن و بسیار شفاف به قول امروزی ها در برابر نقض حقوق بشر در ایران اتخاذ کرده است. روز جهانی حقوق بشر است. دیروز به همین مناسبت، یک روز پیش از روز جهانی حقوق بشر، پارلمان کانادا، پارلمان سراسری کانادا
جلساتی داشت. در این جلسات نمایندگان سازمان‌های حقوق بشر کشورهای مختلف که در این زمینه فعالیت می‌کنند به سخنرانی پرداختند و گزارش‌هایی از نقض حقوق بشر در کشورشون ارائه دادند. از ایران آقای اردشیر زارزاده بودند که از فعالان جنبش دانشجویی بودند، چهره‌ای آشنا هستند، نامی آشنا هستند و از فعالان سرشناس حقوق بشر در خارج از ایران، البته در ارتباط با ایران، در مجلس کانادا سخنرانی کردند. با من و شما هستن آقای اردشیر زارزاده. سلام. درود بر شما آقای چالنگی عزیز و هموطنان گرامی. اردشیر عزیز، به ما بگید دیروز در مجلس کانادا چه گذشت و شما چه گفتید به نمایندگان مجلس کانادا در ارتباط با نقض حقوق بشر در این؟ بله آقای چالنگی، خیلی ممنونم از این فرصت. خوشحالم که این کار نصیب من شد که با شما صحبت بکنم و از این طریق با چه سرافرازی ماست. بفرم. با هموطنان عزیزم تشکر میکنم. جلسه در روز 9 دسامبر در پارلمان کانادا برگزار شد. از کشورهای مختلف، در واقع نهادهای حقوق بشری مختلف کشورها در سطح دنیا دعوت شده بود، از چین، از کشورهای عربی، کره شمالی، ایران و من هم از طرف مرکز بین المللی حقوق بشر در ایران که نهادی هستیم در کانادا فعالیت میکنیم، در حوزه ایران و همینطور کشورهای همسایه ایران دعوت شده بود که شرکت بکنم. گروه های مختلف حقوق بشری سخنان خودشون رو مطرح کردن در ارتباط با کشورهای خودشون. من هم در مورد ایران صحبت کردم و در این کنفرانس آقای تیم آپل که وزیر چند فرهنگی کانادا شرکت کرده بود، ایشون در واقع میزبان این کنفرانس بود که خودش هم صحبت کرد و ابراز همبستگی کرد با کسانی که فعالیت حقوق بشری میکنن. بعد از این کنفرانس که افراد صحبت کردن در مورد نقض حقوق بشر، من چند تا دیدار هم با نمایندگان مجلس داشتم و کسانی که در ارتباط با ایران هم نقش مهمی بازی میکنن و در سیاست‌های کانادا هم تاثیرگذار هستند در دولت فعلی، از جمله آقای جدا از آقای تیموپل که اصیل چند فرهنگی هست و البته بیشتر حوزه فعالیتاش داخل کشوره یعنی کانادا، آقای جیسون کنی هم دیدار کردم و چند نفر دیگه. و جدا از این کنفرانس سعی کردم که پیام بسیاری از کسانی که در داخل کشور فعالیت میکنن و خواسته بودن که گوش دولت مردان کانادایی برسونم، این کار رو هم انجام دادم و مواضع خودمون رو، یعنی مرکز بین المللی حقوق بشر در ایران رو و همینطور دوستان و دیگرمون در کمیته دانشجویی دفاع از زندانیان سیاسی که نهاد 15 ساله در داخل ایران هست رو به اطلاع اونها رسوندم. جالب بود که مواضع بسیار همسویی داشتیم و اونها هم از خیلی از مسائلی که من مطرح کردم با این افراد که در بعد از البته کنفرانس انجام شد خیلی استقبال کردن. آقای چالنگی، بسیاری از بینندگان ما اردشیر عزیز میدونن که زهرا کاظمی عزیز شهروند ایرانی و تبعه کانادا که در زندان کشته شد وین و همین آقای سعید مرتضوی هم مسئول قتلش شناخته شده در افکار عمومی با ضرباتی که به سر زهرای عزیز ما زد، هم مدرسه من و چندین دوستان دیگر در مدرسه عالی تلویزیون و سینما. این یک طرف هست که کانادا پیگیر بود و اکنون در حال حاضر هم شهروندهای کانادایی هستن که در ایران در زندان به سر میبرن. اما فهرست بلند شهروندان ایرانی که در زندان هستن، آیا این فهرست در اختیار مقامات قرار دادید؟ آیا پیگیر خواهند بود از ابزاری که میدونیم در شورای امنیت سازمان ملل تا به حال قطعنامه‌های مختلفی رو کانادا تلاش کرده به تصویب برسونه؟ آقای چالنگی، 3 هفته پیش قطعنامه‌ای که در مجلس در مجمع کمیته سوم مجمع عمومی سازمان ملل به تصویب رسید توسط دولت کانادا نوشته شده بود.
دولت کانادا در زمینه حقوق بشر نه در ارتباط به ایران بلکه در سطح دنیا بسیار فعال هست و در این نشستی هم که من داشتم مطالب خیلی زیادی رو به اینها منتقل کردم و با آقای جیسون کنی که نقش بسیار مهمی داره، ایشون قبلا وزیر مهاجرت و شهروندی بود و الان هم وزیر استخدام، کار، توسعه اجتماعی و همینطور وزیر دیگری هست در حوزه چند فرهنگی که شاید بهتون بگم جزء دو سه نفر اول دولت حاضر در کانادا است که صحبت می‌کردم، بسیار شفاف گفتن که ما از نقض حقوق بشر در ایران به شدت ناراحت هستیم، از مدافعان حقوق بشر، از زندانیان سیاسی حمایت می‌کنیم و از به دولت ایران هشدار میدیم که این زندانیان رو آزاد بکنن و بسیار مواضع محکمی داشت در ارتباط با تحریم ها که گفت، همونطور که وزیر خارجه آقای جان برد هم گفتن این رو در کنفرانسی در دبی اگه اشتباه نکنم، تحریم ها سر جای خودش خواهد ماند تا زمانی که ما ببینیم جمهوری اسلامی در ارتباط با نقض حقوق بشر عقب نشینی میکنه، زندانیان سیاسی رو میخواد آزاد بکنه، در ارتباط با فعالیت‌های هسته‌ای که داره انجام میده کوتاهی به عقب نشینی میکنه و ما تا اینها رو نبینیم تحریم‌های خودمون رو هم ادامه خواهیم داد و ایشون گفت که ما میدونیم که برخی ها با تحریم‌ها مخالفن ولی مسئله اینه که تحریم‌ها به نفع مردم ایران هست، ما هدفمون نشانه گرفتن رژیم هست و میخواهیم که از این طریق در واقع به مردم هم کمک بکنیم، به جامعه جهانی هم کمک بکنیم و خیلی قوی در این زمینه صحبت کردن. هفته دیگر هم در تورنتو اتفاقا ایشون میان اینجا با دو تا دیگر از نمایندگان مجلس، آقای جان وستن که نماینده نخست وزیر کانادا در حوزه ایران هست و آقای منگاکیس که یونانی الاصل هست و ایشون هم نماینده پارلمانی در واقع معاون پارلمانی نخست وزیر هست و خودش هم نماینده مجلس، این سه نفر در تورنتو در یک جلسه میزگردی با نمایندگان جامعه ایرانی شرکت خواهند کرد که از من هم دعوت کردن و موضوع بحثشون هم سیاست های دولت جدید جمهوری اسلامی هست در ارتباط با حقوق بشر و مذاکرات هسته‌ای و اینها دوست دارن که اطلاعات بیشتری کسب کنن و نکته جالب این که آقای چالنگی معمولاً دولت کانادا در سیاست گذاری های خودش به مواضع ایرانیان خیلی توجه میکنه و معمولا میان با اونها مشورت میکنن، صحبت میکنن و دیدگاه هاشون رو میپرسن. در ارتباط با حقوق بشر هم که سوال کردیم، من خیلی روابط نزدیکی با سازمان های حقوق بشری و نهادهای حقوق بشری وابسته به دولت و حتی غیر دولتی دارم و معمولا مسائل حقوق بشری مربوط به ایران رو همیشه منتقل میکنم به افرادی که تحصیل بذارن تا این بتونن از این گزارش ها استفاده کنن به نفع مردم. سپاسگزار هستیم آقای اردشیر زرزاده عزیز. به پایان برنامه رسیدیم اردشیر گرام، امیدواریم در برنامه های آینده بیشتر و بیشتر با ما و بینندگان ما باشید. امید به فردای بهتر. با برآمدن آفتاب از فراز البرز، سند و سبلان، آسماری و الوند، کو و کو ساران دنا و تا بشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار.